سلام دوستان، امروز یه اسپیکر براتون آوردم از برند کیمیسو 4220. یه اسپیکر با یه آپشن فوق العاده. آپشنش رو انتهای ویدیو بهتون میگم. این اسپیکر دارای 2 ساب 8 اینچ و 2 تا توییتره که بهتون یه صدای فوق العاده میده. قدرت 40 وات، باتری 6000 میلی آمپر با خروجی برق 9 ولتی که حالا میتونین توی ویلا یا باغتون که حالا دسترسی به برق دارین اینو مستقیم وصلش کنین و ازش استفاده کنین. از آپشن‌های این اسپیکر براتون بخوام بگم TWS داره که میتونین دوتا از همین اسپیکر رو به یه بلوتوث وصل کنین. تنظیم اکو، تنظیم دیلی، تنظیم تریپ و بیس هم داره. تنظیم ولوم جدا برای میکروفون هم داره. دو تا خروجی میکروفون داره. یه خروجی AUX، USB و TF کارت هم داره. همراه این اسپیکر یه میکروفون بیسیم هم هستش. یه فرقی که این اسپیکر با بقیه اسپیکرها داره اینه که بقیه اسپیکرها پخش صدای مونو دارن ولی این اسپیکر پخش صدای استریو داره. یعنی چی؟ یعنی اینکه بقیه اسپیکرها تک بعدی هستن ولی این اسپیکر دو بعدی هستش صداش. بریم حالا برای تست صداش.